سلام به دوستای خوبم، امیدوارم که حالتون عالی باشه و روزگار به کامتون. بریم شروع بکنیم درس 46 رو با هم دیگه. Number and frequency، در مورد عدد و حالا تناوب یا فرکانس هست. حالا پارت A راجع به commenting on how much or how many، یعنی نظر دادن راجع به how much، یه چیزی چه مقداره، برای چیزهای حالا غیر قابل شمارش how much، و یه سری عبارت ها رو برای how many که چیزهایی هستش که قابل شمارش هستن که میشه براشون استفاده کرد. حالا بریم شروع بکنیم. پارت اول میگه these adjectives collocate strongly with both number and amount. میگه که این صفت ها collocate میشن با هر دوی number و amount، هم با عدد هم با amount، یعنی میزان یه چیزی. Try to use them instead of small or large where appropriate. میگه چی؟ میگه که سعی بکنید که جایی که small یا large رو میخواین استفاده بکنید مناسب هست بجاش از اینها استفاده بکنید. Try to use them instead of small. استفادهشون بکنید به جای small یا large where appropriate، یعنی جایی که مناسب هست. خب حالا بریم شروع بکنیم. قبل از اینکه شروع کنیم حتما کنارتون یک حالا مداد، خودکار یا یک برگه داشته باشین یا دفترچه یادداشت داشته باشین تا این کالوکیشن ها رو حتما بنویسید برای خودتون. البته توی کتاب یا توی PDF میتونید یادداشت بکنید نکات رو، ولی من فکر میکنم بهتره که اگر بتونید نکته هایی که مهم هست یا کاربردی تر هستن، کالوکیشن های پرکاربردتر رو برای خودتون جدا یادداشت بکنید. خب بریم شروع بکنیم. اولین رو با minute به معنی، اینجا ماینوت رو مینت نخونید، همونطور که میبینید پرونانسیشن درستش رو جلوش نوشته. minute به معنی خیلی کوچیک، کم. minute مثلا number، minute amount یا مثلا تعداد کوچیک خیلی کمی از یه چیزی، میزان کم یا کوچیکی از یه چیزی. minute number، minute amount. عبارت بعد enormous amount، enormous number، یعنی عدد و رقمی که خیلی زیاد باشه رو میگیم enormous، یعنی میزان خیلی زیاد، میزان خیلی چشمگیر. enormous amount، enormous number. حالا بعدی substantial به معنی قابل توجه، یه چیزی که خیلی میزانش به چشم یا چشمگیر، قابل توجهه و اساسیه واقعا. پس میگیم substantial، حالا amount میزان خیلی قابل توجهی از یه چیزی، یا تعداد substantial number، مثلا تعداد قابل توجه از یه چیزی. اینا رو هم اینجا سعی کنید حفظ بکنید. مثلا اونایی که پرکاربردترن برای قابل توجه، عدد و میزانی که قابل توجهه، همین الان عبارت substantial amount رو یاد بگیرید. و خیلی خوبه که از این چیزهایی که اینجوری در سطح پیشرفته هست توی رایتینگ تو میگه آیس ازش استفاده بکنید. خب بریم آیتم بعدی که considerable هست. considerable، حالا میتونیم بگیم considerable amount، considerable number، یعنی یک میزان قابل توجه از یه چیزی یا عدد قابل توجهی، رقم قابل توجهی با اهمیتی از یه چیزی. پس چی شد؟ considerable amount، considerable number. صفت بعدی surprising هست، یعنی یه چیز تعجب آور، شگفت آور، غیر قابل منتظره، یعنی حالا عددش خیلی رقمش بالاست یا خیلی کمه که surprising به هر حال. پس میگم surprising amount یا surprising number. صفت بعدی significant هست. significant به معنی قابل توجه، بازم این میتونه حالا کم باشه یا زیاد باشه و به هر حال میگیم significant number، چشمگیر، قابل توجه، برجسته است. significant amount میزان قابل توجهیه، حالا میتونه خیلی کم باشه این افزایشه یا اینکه خیلی زیاد باشه، از شدت زیاد بودن یا کم بودنش قابل توجهه. و tiny number هم که به عضو کوچیک، خیلی کم اشاره میکنه. tiny number، amount، tiny amount. خب این از این پارت. این صفت ها رو حتما تمرین بکنید. minute، enormous، substantial، considerable، surprising، significant، tiny. بریم سراغ پارت B.
خب part B talking about numbers، میخوایم در مورد اعداد صحبت بکنیم. Collocation odd و even numbers رو داریم که اعداد فرد و زوج رو منظورمون هست. وقتی میگم odd numbers یعنی اعداد فرد، odd numbers. وقتی میگم even numbers یعنی اعداد زوج. دقت بکنید اعداد فرد یه جوری هستند دیگه، اینجوری تو ذهنتون بسپارید که عجب غریبن، odd number بهشون میگیم. مثلا 1 3 اینها اعداد odd هستن، odd numbers. و اگر میخوام بگم اعداد زوج میگم even numbers. حالا مثال 51 is an odd number, 50 is an even number. 51 عدد فرده، 50 هم که عدد زوجه. حالا odd numbers مثل 1 3 5 یا even numbers مثل 2 4 6. پارت بعد میگه a decline in the number of یا a drop in the number of. جفتش به معنی کاهشه. A decline in the number of یه چیزی، در تعداد یه چیزی کاهش، یا drop. حالا مثال میگیم There's been a recent decline in the number of boys joining the army. There's been a recent decline منظورش اینه که این اخیراً تعداد پسرایی که boys joining the army میشن، به ارتش ملحق میشن، کاهش پیدا کرده. Decline in the number یعنی کاهش یافته، کاهش پیدا کرده. پس decline داشته در تعدادش. In the number of حالا boys اینجا بوده. Boys joining the army. Drop is more informal than decline. بچه drop یه ذره غیر رسمی تره و decline یک کوچولو رسمی تره. بریم سراغ آیتم بعدی که برعکس decline میشه an increase. دقت کنید increase تلفظش رو دقت کنید. Rise in the number of. حالا میخوام بگم افزایش در تعداد یه چیزی، میگم an increase in the number of. و مثالش The increase in the number of homeless people is worrying. یعنی چی؟ میگه که افزایش تعداد افراد بی خانمان نگران کننده است. افزایش. حالا میگه rise is slightly more informal than increase. increase یکم ممکنه رسمی تر باشه، حالا توی رایتینگ بیشتر استفاده بشه. البته گفته slightly یه ذره، یه کوچولو. پس این هم شد increase in the number of homeless people. مثال برای increase in the number of. آیتم بعدی come to a total of هستش. come to a total of یه عدد و ارقامی به یه کلی میرسه، به یه مجموعی میرسه، این رو میگیم come to a total of. برای مثال if we add up all the figures اگر همه این اشکال مثلا شکل ها اینها رو با هم جمع کنیم it comes to a total of 794. جمع کنیم در کل به عدد 794 میرسه. در کل این عدد میشه. حالا a calculation comes to a total of یه فرقی داره. این که مثال گفتیم با comes to گفتیم it comes to، چون it رو داشتیم گفتیم comes to a total of. ولی خب یک حالتی هم داره که میگن arrives at a total of. اینو در چه صورتی میگیم؟ میگه a calculation comes to یعنی یک محاسبه‌ای به این مجموع رسیده. یک calculationی comes to a total of مثلا این عدد، حالا ضرب در گذاشته. ولی اگر بخوام بگم ولی این شخصی که در حال حسابه به این عدد رسیده، میگم the person calculating arrives at a total of یعنی حساب کتاب و مجموع ارقام این عدد، مثلا این شخص رسیده به این کل، به این مجموع رسیده. پس میگم arrives at. اگه یک کسی این کارو بکنه میگم arrives at a total of. ولی اگر در مورد حساب حرف بزنم میگم این محاسبه رسیده comes to. پس دقت به افعالی که براش استفاده میکنین داشته باشید. birth rate rises or falls. حالا میگه میزان تولد birth rate میزان تولد rises or falls افزایش داشته، براش rise یا falls استفاده میشه. مثلا برای مثال میگم که over the last few years در این چند سال اخیر the birth rate has been falling یعنی میزان یا نرخ تولد در حال کاهش بوده. has been falling در حال کاهش بوده، کاهش پیدا میکرده. پس over the last few years the birth rate has been falling. The birth rate has been falling. حالا میگه a rate can also drop or decline as well as fall.
rate میتونه میزان مثلا میتونه also drop بشه یا decline بشه، صرفا فقط نمیتونه rise بشه یا fall بشه، میتونه drop و decline هم به عنوان فعل براش استفاده بکنید برای کم شدن، برای کاهش یافتن. A unit of currency، واحد اندازه‌گیری، واحد ارز. A unit of currency, a unit of measurement. برای مثال The standard unit of currency in most European Union این قسمت EU رو دقت کنید، European Union هست. Is the euro. میگه چی؟ میگه واحد استاندارد ارز توی اکثر کشورهای اروپایی یورو هست. پس واحد استاندارد ارز در اکثر کشورهای اروپایی یورو هست. The standard unit of currency in most European Union countries is the euro. The standard unit of currency. دقت بکنید. The standard unit of currency یعنی واحد ارز. حالا measurement باشه میشه واحد اندازه گیری. We also talk about a unit of electricity. همچنین میشه گفت واحد الکتریسیته یا unit of length واحد طول. بریم سراغ پارت C. رسیدیم به frequency. حالا اصطلاحات collocation هایی که با frequency استفاده میشه یعنی تناوب حالا یا frequency. widespread اولین واژه widespread هست که خیلی مهمه، خیلی پرکاربرده. widespread به معنی گسترده، وسیع. existing or happening in many places or among many people یعنی بین همه اتفاق میفته، گسترده است، ما بین همه افراد هست، در همه جا هست. collocates strongly with a lot of words relating to either attitude. مثلا میگیم که کالوکیت میشه، میگه زیاد کالوکیت میشه با کلماتی که مربوط به حتی طرز نگرش یک شخصی باشه. widespread interest مثلا علاقه گسترده، widespread interest اینا رو همینجوری اصلا حفظشون کنید. یا مثلا widespread support به معنی یک حمایت گسترده، همگانی. or problems به غیر از attitude با problems هم استفاده میشه. widespread damage or widespread poverty یعنی widespread damage که به آسیب گسترده میگیم، widespread poverty هم که به فقر گسترده میگیم. پس اینا هم استفاده زیاد میشه. کلا هر چیزی که مربوط به نگرش یا حالا مشکلات بشه میشه براش از widespread استفاده کرد. برای مثال there has been widespread support for the government's new policy on education. حمایت گسترده از سیاست جدید دولت در زمینه آموزش صورت گرفته. مثال بعد The heavy winds at the weekend have caused widespread damage. میگه بادهای شدید آخر هفته باعث آسیب گسترده شدن. The heavy winds at the weekend have caused باعث شدن have caused widespread damage یعنی باعث آسیب گسترده شدن. حالا بریم سراغ لغت بعدی. rare هست. rare به معنی کمیاب، infrequent و اسپیشال خاص کمیابه. collocate میشه with things in the natural world در جهان طبیعی collocate میشه با چیزهایی که هستن. مثلا rare disease یعنی بیماری کمیاب یا rare bird به معنی پرنده کمیاب یا rare species گونه های کمیاب rare species and also with collectible items of special interest. مثلا یه چیزایی که علاقه بهشون داریم و خاص هستن و جمع کردنی هستن collectible items باشون استفاده میشه. مثلا rare coins یعنی سکه های کمیاب rare coins. میتونید با این چیزها هم از rare استفاده کنید. کلا چیزایی که کمیاب باشن، حتی میتونه اون بیماری باشه، یک گونه از حیوان یا پرنده باشه یا حتی گونه های کمیاب باشن یا اون چیزی که بهش علاقه دارین و جمع کردنیه. حالا میگه if someone repeatedly does something that annoys you, you can use the expression keeps asking, keeps interrupting, keeps hitting, etc. This is common in formal spoken English. توی گفتار غیر رسمی خیلی کامنه، خیلی رایجه. میگه اگر یک کسی یک کاری رو مداوم repeatedly انجام میده annoys you که شما رو آزار میده و اذیتتون میکنه، میتونید از این اصطلاحات استفاده بکنید. You can use مثلا keep رو باهاش استفاده کنید و به اون فعل ing میدین. مثلا keeps asking داره یک کاری رو تکرار میکنه. اینجا داره سوال پرسیدن رو هی تکرار میکنه. میگیم keeps interrupting یعنی هی مزاحمت ایجاد میکنه، وقفه ایجاد میکنه. keeps hitting یعنی هی میزنه، داره ادامه میده زدن رو. و this is common گفتیم توی این فرمال خیلی کامنه. مثلا برای مثال please don't keep interrupting me when I'm trying to work.
لطفا وقتی دارم سعی میکنم کار کنم هی مزاحم نشو. don't keep interrupting داره میگه، یعنی این کارو نکن، هی ادامه نده مزاحم شدن رو، مزاحمت ایجاد نکن یه سره هی پشت هم. The children keep asking me when we're going to buy a new computer. میگه بچه ها همش ازم سوال میکنن، یه سره دارن سوال میپرسن، هی سوال میپرسن. keep asking me when کی میخوایم کامپیوتر بخریم، کامپیوتر جدید. when we're going to buy a new computer. حالا 2 کلمه بعدی که خیلی درست حسابیان هستن constant و continual. constant و continual یعنی constant یعنی همیشگی، continual هم یعنی مکرر، مداوم. constant and continual also convey the idea of something happening repeatedly. میگه که یه چیزی که مداوم اتفاق میفته رو میتونیم براش repeatedly اتفاق میفته رو از constant و continual استفاده کنیم. برای مثال I couldn't get on with my work today because of constant interruptions. The phone kept ringing every 5 minutes. میگه که به دلیل وقفه‌های مداوم نتونستم کارم رو ادامه بدم. تلفن هر 5 دقیقه زنگ میخورد. The phone kept ringing every 5 minutes. این از این. پس constant interruptions داشته توی کارش، وقفه های مداوم، مزاحمت های مداوم. constant interruptions. مثال بعدی It was a mistake to go on holiday with them. Their continual complaining drove us mad. اینجا درایو بچه ها، گذشته درایو میشه درو، ولی به معنی رانندگی کردن نیست. یه چیزی ما رو دیوونه میکنه، یعنی ما رو عصبانی زیاد میکنه، میگیم مثلا it drives me mad، یعنی منو عصبانی میکنه، منو دیوونه میکنه. حالا اینجا هم گفته drove us mad، یعنی دیوونمون کرد. حالا it was a mistake میگه اشتباه بود که با اونا تعطیلات رفتم، این اشتباه بوده. It was a mistake to go on holiday with them که به تعطیلات رفتم. شکایت کردن ها یا مداوم اونا ما رو دیوونه کرد. Their continual complaining یعنی شکایت کردن های مداوم، شکایت های مداوم اونا ما رو دیوونه کرد. drove us mad. اینم از این پارت. خیلی عبارت های خوبی رو این قسمت داشتیم، مخصوصا اون widespread که خیلی مهمه، حتما جداگانه یادداشت کنید با حالا کلماتی که کالوکیت شد و حتما بنویسین. و یکی هم کیپ بوده، خیلی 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 مهمه توی سپیکینگتون، حتما ازش استفاده کنید. بریم سراغ پارت بعد. این قسمت میشه پارت آخر describing graphs and charts. برای توصیف نمودارها و گراف ها ازش استفاده میشه. 4 تا جمله داریم، 4 تا عبارت اینجا یاد میگیریم، 4 تا collocation مربوط به گراف یا چارت. Profits rose sharply یا steeply in July. میگه سود شدیدن، وقتی میگیم sharply یا steeply یعنی شدیدن. حالا روز هم که گذشته فعل rise هست، میگیم rose sharply in July یا steeply in July، یعنی سودها به شدت افزایش پیدا کرده، شدیدن افزایش پیدا کرده در جولای. but fell sharply یا steeply in September. اما توی ماه سپتامبر چی شده؟ به شدت کاهش پیدا کرده. fell گذشته فعل fall هست. fell sharply or steeply یعنی به شدت fell شده، کاهش پیدا کرده. مثال بعد dramatic rise یا fall رو داریم که به معنی چشمگیر هستش، یعنی یه تعداد چشمگیر قابل توجه. There was a dramatic rise or fall in the number of students applying to university this year. میگه که افزایش یا کاهش چشمگیری تو تعداد دانشجویان متقاضی ورود به دانشگاه در امسال وجود داشت، کسایی که اپلای کرده بودن. in the number of students applying to university this year همین امسال. there was a dramatic پس میگه افزایش dramatic rise یا fall، افزایش یا کاهش داشتیم. اینجا رو ببینید rise رو به صورت اسم استفاده کردیم، fall رو هم همینطور، ولی جایگاه جمله قبلی به عنوان فعل استفادهش کرده بودیم که گذشتهش رو آوردیم، هم rose گفتیم هم fall گفتیم، ولی اینجا جفتش به عنوان اسم استفاده شده. حالا مثال بعد میگه numbers of mature students یعنی تعداد دانش آموزان بالغ، یعنی بزرگسال، یعنی وقتی اینا بزرگ میشن، مثلا یه چیز بالای 21 سال 22 سال دارن، تازه میرن دوباره برمیگردن کالج که دوباره درس بخونن، پس میشه اینا میشن mature students. Numbers of mature students have increased steadily یعنی به طور پیوسته، gradually به تدریج، دائما افزایش پیدا کرده since
since the 1960s، یعنی از سال 1960 این دانش آموزان بالغ تعدادشون افزایش پیدا کرده به تدریج، یعنی همینجور دائما اینا افزایش داشتن. خب یعنی توی گراف رو نگاه کنید یهو بالا نمیره یهو پایین بیاد، این دائما در حال افزایش یا کاهشه. حالا اینجا گفته بوده increase شده دیگه، increase شده یعنی افزایش پیدا کرده. The number of crimes committed in the city has remained constant or stable since 2011. میگه از سال 2011 ثابت مونده، remained constant. اینو همینجوری حفظش کنید. وقتی میخوایم بگین ثابت مونده میگن remained constant یا remained stable. پس تعداد جرایم مرتکب شده یا مثلا حالا اتفاق افتاد توی شهر از سال 2011 ثابت مونده. این تعداد جرایمی که حالا اون مجرمین مرتکب شدن، کرایم هایی که کمیت مرتکب شدن in the city has remained constant، یعنی ثابت باقی مونده، یا stable هم میتونید به جای constant ازش استفاده کنید. از 2011 since 2011. این هم از پارت آخر که فقط میتونید برای گراف ها و چارت ها میتونید ازشون استفاده کنید. مرسی که با این ویدیو هم همراه من بودید. خوشحال میشم که اگر ویدیو رو دوست داشتید لایک بکنید.